نظام حکومت ایران، سران بالای اینها در نهایت ضلالت و گمراهی هستند. مثلا آقای خامنه ای انسان نهایت فاسد العقیده، انسان نهایت جاهل و گمراه است و حتی شواهد زیاد موجوده که این اصلا ناصبیه، دشمن اهل بیت علیهم السلام این ملعون. ببینید اون جایی که براءت هست، براءت در باب قاتلین حضرت زهرا سلام الله علیها. حالا من نمیگویم که شیعیان حتما باید علنا بیاید لعنت بکنن، این را ما نگفتیم. در بعضی جاها در بعضی مواقع همچین کاری مفاسدی دارد، این قابل قبوله، اما در مجالس خصوصی، در مجالسی که در مردم در خانه های خود در قم میگیرن یا در جایی که اصلا کسی عمری دشمن اونجا کسی نیست، در قم مقدسه، در اصفهان، در تهران، بقیه شهرهای ایران یا در بقیه دنیا، جاهایی که مردم مجالسی دارن که اونجا ضرری متوجه کسی نمی شود، از لعن منع کردن این وجه تقیه نیست.